علی کربلا قد قامت الاربعین حی علی کربلا قد قامت الاربعین تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطين تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطين دستم رو قلبم میذارم یعنی تو رو تو قلبم دارم سلام جابرانه یعنی باز میخوام قدم برا تو بردارم سلام میکنیم تو لشکر مهدی ثبت نام میکنیم مثل عبدالله قیام میکنیم کار اسرائیل و امسال تمام میکنیم به بیت المقدس سلام میکنیم ما هم مثل امام حسین اومدیم یاری کنیم مظلوم عالمو رسانه غزه بشیم خودمون صدا کنیم تموم عالمو ما آماده ایم لشکر آخرالزمان فرمانده ایم ما یعنی همین طوفان الاربعین ای دنیا ما هممون طوفان زاده ایم ما زیر این خیمه یه خانواده ایم حی علی کربلا قد قامت الاربعین حی علی کربلا قد قامت الاربعین تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطين تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطين ای دنیا کربلا رو ببین طوفان الاحرار رو ببین نظم امام حسینیا رو ببین نظم جدید دنیا رو ببین ای دنیا بشین با دقت ببین باز لشکر اربعین راه افتاده به سوی طریق الاقصی این رزمایشه تازه نمایشه پایان شمارشه زوال اسرائیل نزدیک تو دنیا ما آماده ایم لشکر آخرالزمان فرمانده ایم ما یعنی همین طوفان الاربعین ای دنیا ما هممون طوفان زاده ایم ما زیر این خیمه یه خانواده ایم حی علی کربلا قد قامت الاربعین حی علی کربلا قد قامت الاربعین تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطين تحركوا بسم الله مقصدنا فلسطين نزدیک روزی که با بچه های غزه هم صداشیم پیاده تو جاده با هم دیگه راهی کربلاشیم با هم دیگه راهی کربلاشیم روکت میزنیم تو مسیر کربلا با بچه های غزه گریه میکنیم واسه 6 ماه همه با مادرای غزه طوفان میکنیم توی دنیا باسم رب شهدای غزه ما آماده ایم لشکر آخرالزمان فرمانده ایم ما یعنی همین طوفان الاربعین ای دنیا ما هممون طوفان زاده ایم ما زیر این خیمه یه خانواده ایم